بسم الله الرحمن الرحیم. ما در جاوا چی خوانده بودیم؟ اول نت دیگر اینستال کردیم، بعد نت بینز اینستال کردیم، بعد نت بینز یک پروژه را ساختیم. چطور ساخته میشه؟ نیو پروژکت یا کنترل شیفت ان، بعد نام پروژه را مشخص میکنیم. یعنی جاوا در جاوا هم جاوا اپلیکیشنی چی هستن؟ جاوا اس ای. صحیح است. نکست میکنین را نام پروژه را مشخص میکنین. اینجا ما برش میگم هاسپیتال به نام هاسپیتال مکمل پروژه است. درست؟ ایرا فینیش میگین شما که فینیش گفتین یک پروژه را براتون میسازه. این پروژه ساخته شد. او را نمیبینین، خواهید اینجا ببینین. به نام هاسپیتال یک پروژه را ما ساختیم. داخل پروژه هاسپیتال ما یک سورس پکیج است. سورس پکیج به چی معنی؟ پکیج یعنی بسته‌بندی. در داخل اینمی پکیج ما تعداد کلاس ها را می داشته باشیم. فی الحال ما یک کلاس داریم. ببینین پروژه به نام هاسپیتال ساخته شد. به نام هاسپیتال پکیج هم ساخته شد. به شکل اتومات به نام هاسپیتال دات جاوا یک کلاس هم ساخته شد، یعنی یک فایل جاوا ساخته شد. اینمی کلاس مین کلاس ما است. ببینین بالای اینمی کلاس که بیارین پوینتر خود براتون میگه هاسپیتال دات جاوا کنتین مین کلاس. کنتین مین کلاس. یعنی یک کلاسی است. مین کلاس تناست که داخل از مین فانکشن است. ما براتون گفتم شاید تعداد کلاس ها زیاد شود. خب یک کلاس باید باشه که داخل از مین فانکشن باید موجود باشه تاکه دیگر کلاس ها را باز چی کنه؟ اکزیکیوت کنه. درست است؟ همین کامنت ها را ما دیلیت میکنم. پس از سر یک پروژه را ساختیم، در اون براتون مثال کار میکنم. به این شکل اینمی کامنت ها هستند. درست؟ داخل مین فانکشن اول پکیج هاسپیتال، کلاس هاسپیتال. داخل کلاس هاسپیتال داخل بادی کلاس هاسپیتال ما مین فانکشن داریم. مین فانکشن چی کار اجرا میکرد؟ starting execution point بود. starting execution point کودها را اجرا میکرد، execute میکرد. صحیح است؟ ما باید تمام کودها را داخل بادی مین فانکشن کنیم. درست؟ آلی بین و طور مثال ما یک پیام نشته کرده بودیم. سیستم یک کلاس است. سیستم اشاره به خود کامپیوتر است. دات اوت آبجکت سیستم کلاس است. صحیح است که با خاطر آوتپوت استفاده میشه. باید از داخل کلاس سیستم یک میتود است به نام پرنت الین. ای را ما کال میکنیم. کاری نمی فانکشن چی است؟ داخل دبل کوتیشن ما یک استرینگ نشته میکنیم، یعنی یک پیام نشته میکنیم. درست است؟ This is our last example in Java. ساده کچینا آمده تسرع کرد دیگه کل مهم دی. څنګه هر وړي کې ساده چې هر فرضیه هر عملیه موږ ترسره کوو. دې لیکل مهم دي. سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنټ سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنټ الین هدف ته آوټپوټ اوس ته عملیه دې کې اجرا کولای شي. خو که عملیه پاس اجرا کې هغه دغه آوټپوټ سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنټ الین درته درکولای شي. لکه په سی پلس پلس کې موږ سی اوټ کې کولای شي 50 ولیکو. راځه چې درته وښیم. اول برای ما اینمی پیام نشان میده. درست؟ رن فایل میبینیم. اینمی پیام برای ما پرینت میکنه و خلاص. ببینین؟ This is our last example in Java. Clear؟ آلی سوال ده اینجاست. آیا ما میتونیم بجای string یک عملیه را اجرا کنیم؟ آیا ما میتونیم بجای string یک عملیه را اجرا کنیم؟ بله بالکل. اگر داخل string شما اگر داخل دبل کوتیشن شما نشته کردین 50 جمع 50 جواب ازی چی میاد؟ خود 50 جمع 50 میاد. عملیه اجرا نمیشه. پس امو اعداد براتون چی میکنه؟ عملیه براتون پرینت میکنه. ما برش چی میگم؟ خود 50 جمع 50 که 100 شا 100 برای ما نشان بده. شما دبل کوتیشن نگیرین. ایرا از بیرون از دبل کوتیشن بگیرین، بین دبل کوتیشن ختم کنین. باشه آل بین میبینیم. خواه رایت کلیک کنین 50 جمع 50 رن فایل کنین 100 براتون جواب داد. یک اگر امرای اینمی عملیه شما پیام اضافه میکنین، به طور مثال شما میگین توتل یک پیام است نه امرای عملیه ایرا خما رو دبل کوتیشن گرفته نمیتونیم اینمی را. صحیح است؟ ما میم چی میکنم؟ در اینمی جا پیش از این عملیه دبل کوتیشن بسته میکنم، داخل از نشته میکنم توتل آف 50 پلس 50 خو یک پیام است. درست است؟ مساوی با چند؟ اینمی ببینین آل ارر میده ما را. چی میگه؟ خواه میگه اینمی قوس باید شما بسته کنید. ما قوس بسته کردیم. چی میگه؟ دبل کوتیشن که خلاص شد بعد از او عملیه شروع میشه. این گپ جداست. این
این باید کانکتینیت شوه. باید چی شوه؟ کانکتینیت. کانکتینیت به چی معنی؟ حالی براتان میگم. خواه کانکتینیت وصل کردن، یک جای کردن. شما این میره یک جا گرفته نمیدونم امرای استرینگ، اگر میگیرین باید کانکتینیت شوه. کانکتینیت چطور میشه؟ از طریق علامت جمع. صحیح است؟ جمع به این معنی است در جوا که این میره وصل کو، یک جای کو در یک لین نشان بده، عملیه اجرا شوه، امرای این می پیام یک جا برای ما نشان داده شوه. نفهمیدین شما؟ این خو یک استرینگ است، پیام است. نه پیام است. پیام اگر چی؟ نه دی مشکل نیست. صحیح است؟ هیچ مشکلی نیست. پیشتر ما 50 را اجرا کردیم، 100 برای ما جواب داد. خلاص. اگر شما بگین پیام باید داشته باشه. صحیح است؟ یک نفر باید بفهمه که 100 به چی معنی، 100 چی است. یک پیام اضافه کنه. حالی ما بهش میگم کانکتینیت کو، یک جای کو، یوزای کو، سریخه که سره ده. چه سره؟ ده دی عملیه سره. This is called concatenation operator. بله جمع عملی هم ده معنی. حالا چی میشه؟ رن فایل. میبینیم جواب چی میده خواه؟ بلکل میگه total of 50 plus 50 مساوی با پس برای ما نشانات 50 جمع 50. صحیح است؟ باید چی میگه؟ 50 جمع 50. چی تو این کارم میکنه؟ استاد باید 100 شما بگید چرا 50 چرا این میره برای ما نشان داد؟ ای خود اینجا اشتباه است نه؟ اینمو تو برای ما نشان داد. چرا 100 نشان نداد؟ عملیه اجرا نشد به این معنی. اگر نیما خود دبل کوتیشن هم نگرفته میره. مشکل در اینجا نیست، مشکل در کجاست؟ ما بهتون گفتم که علامت جمع کار دو چیست؟ کانکتینیشن است، یک جای ساختن. امرای عملیه و استرینگ یک جای میکنه نه؟ و پس جمع هم اجرا میکنه، عملیه جمع هم از طریق علامت جمع اجرا میشه. یعنی جمع دو کارا را در اینجا اجرا میکنه. یک کانکتینیت میکنه امرای استرینگ و اینمی عملیه را، و بعد از 50 را امرای 50 جمع هم میکنه. اول در اینجا اینا میفهمه که خب این بخاطر کانکتینیشن است، یک جای ساختن است یا جمع کردن است. چرا که علامت جمع خود اینجا به چی معنی است؟ یک جای کردن است. استاد باش تغییر کنه خو خیر. نه علامت که تغییر شوه باز خود علامت جمع اجرا نمیشه، عملیه جمع. حالا چی کنیم؟ خب مشکل است چی کنیم؟ این تو نیست که ایرا استفاده نمیکنیم. نه این خو حل نشد. صحیح است؟ چی کنیم حالی؟ اینمی علامت به همین شکل میمانید شما. این علامت جمع است لیکن به معنای کانکتینیت است، یک جای کردن. شما ایرا در قوس بگیرید. صحیح است؟ قوس اضافی را میگیریم، حال مشکل ما حل شد. صحیح است؟ حال چی میکنه؟ ایرا یک جای میکنه، اینمی عملیه را اجرا میکنه. 50 جمع 50. اگر ما قوس را استفاده نکنیم به این بنا که استرینگ امرای 50 باز 50 را باز امرای 50 یک جای کن. اینجا چرا که جمع با دو هدف، برای دو هدف استفاده شده. یک برای از که کانکتینیت شوه، یک برای از که عملیه را اجرا کنه. آیا که عملیه اجرا میکنه و کانکتینیت میکنه این باید جدا شون. چطور جدا شدن؟ عملیه را ما گرفتیم در داخل قوس گرفتیم. قوس که آمد آیا عملیه اجرا میشه، 50 جمع 50 اجرا میشه. درست؟ 100 جواب میه و باز کانکتینیت میشه امرای استرینگ. حالا ببینید رن فایل. حالا چی میه؟ total of 50 plus 50 مساوی با 100. اینمی 100 شد. و شما در قوس نمیگیرین، باز یک جای میکنه 50 جمع 50 توتال نمیکنه. خب ذهن دان مخشوش نکنین، تشویش نکنین، با همون شکل عملیه اجرا میشه. خلاص اگر ما بیایم برش میگم که 50 منفی 5 رن فایل، امیر بس برتان عملیه را اجرا میکنه، باید در قوس گرفته شد. خب عملیه خواهد چیز بوده میتونه؟ علامه اولش باید همیشه مثبت باشه. این بخاطر کانکتینیشن است، این باید مثبت باشه. و علامه اگر تغییر کرد خیر. این خو عملیه است، این خو عملیه است، این خو مشکل نیست. این خو سنتکس جاوا است. باید برای کانکتینیشن علامت جمع باید استفاده شود. درست است؟ این به این معنی نیست که جمع کنه، نه خیر. این عملیه را اجرا میکنه، کانکتینیت میکنه، یک جای میکنه. استاد اول د کوټیشن اورسته ځکه چې دا یو ځای کول دي کنه، خپل جمع علامه خو ښکاره کول نه دي. صحیح ده؟ ما خود علامت جمع را نشان نمیتیم. علامت جمع به این معنی است که اینمی استرینگ بگیری یک جای امرای اینمی عملیه که اجرا شد امرای اینمی در یک رنگ برای ما نشان بده. خلاص به معنی کانکتینیشن است. ببین شما اگر در C++ یا تن باشه ما اینمو تو کده بریم نه که
سی اوت میگرفتیم. خب سی اوت خود اینجا کار نمیکنه، خب ما برای مثال کار میکنم. این اینجا اگر پیام می بود نه ما میگفتم که your age مساوی با age، این تو نمیگفتیم؟ همون چیز کانکتینیشن است. اینجا اینمی علامت بودن در سی پلس پلس و اینجا علامت جمع است. خلاص کانکتینیت کردن یک جای کردن. در داخل string در داخل دبل کوتیشن هر چیزی که نوشته شده و در او تغییر نمیاد، او با اون شکل براتون نشان داده میشه. باز علامت جمع که کانکتینیت شد، عملیه را که اجرا کرد جواب زور براتون نشان میده که 45 است. کلیر؟ سی پلس پلس که مش string int چرا در طور دفعه لیکن استاد ویریبل که نه لیکن ها دلته مونږ ویریبل اول استعمال کړی نه ده. ښه ویریبل ته مونږ نه یو تللی ده، خو شوی مونږ صرف د آوټپوټ هغه سنټکس باندې ځان پویو که چې تو ما میتونیم از طریق جاوا آوتپوت را بدست بیاریم. درست است؟ ما ویریبل ها را بحث نکردیم، دیتا تایپ ها را بحث نکردیم، آل میریم به طرف ویریبل ها و دیتا تایپ ها. صحیح است؟ هدف ما از این پروگرام چی بود که چطور پروگرام رن میشه، چطور برای ما یک این پروگرام برای ما آوتپوت میده، چطور یک عملیه را امرای یا ویریبل یا عملیه را ما امرای string کانکتینیت کنیم یک جا کنیم. درست است؟ بازم براتون میگم سیستم که است یک کلاس است. سیستم اشاره به این خود کامپیوتر است. سیستم این پری دیفاین کلاس است، این ما نساختیم، پیش از پیش به شکل دیفالت پری دیفاین ای ساخته شده، پری دیفاین است. داخل این سیستم یک فانکشن است به نام پرنت الن، این ما کال میکنیم تا که برای ما آوتپوت بده. خب این از طریق این فانکشن پرنت الن از طریق آبجکت اوت داخل کلاس ما کال کردیم. چرا که کلاس مجموعه فانکشن هاست، میتود هاست، کنسترکتر هاست. درست؟ ما از طریق آبجکت اوت داخل کلاس سیستم پرنت الن فانکشن کال کردیم تا که برای ما آوتپوت بده و این عملیه را هم اجرا کنیم. ستمنت خلاص شد، داخلم سیمبل نام. استاد بعض عملیه پیام دیگه میگیریم که او را تلاین پایین نشون. یعنی اینجا داخل از او میگیرین؟ نه بعد از پرنت الن امی را کاپی کنین یا پس از سر بگیرین سیستم دات اوت دات پرنت الن. در سیار نمیشه در پرنت استاد ما که سیار میکردیم چندین میشه. چرا نمیشه؟ خب شما گفتین که اینتر کنین، نه برای اینتر نیاز نیست. همینجا بیاین باز یک دیگه پیام امروزو کانکتینیت کنین، دبل کوتیشن بگیرین، کانکتینیت میکنین باز. چه که بعد از اون با یک استرینگ است، استرینگ باید باز کانکتینیت شوه یک جا شوه امروز پیامی بعدی. صحیح است؟ 45 and this is the answer like something. صحیح است؟ all run فایل میکنین. total of 50 plus 50 پیام خوشتباه است نه؟ اصل چی است؟ تقسیم میشه نه، 50 تقسیم 5 میشه، 10 جواب میاد، باز کانکتینیت میشه، امرای استرینگ براتون نشان میده. اتو نمیشه که شما این را ختم کنین، باز مشکل پیدا میشه، باید کانکتینیت شه. صحیح است؟ علامت جمع به معنای کانکتینیت هم است و عملیه را هم اجرا کرده میتونه، مشکل نیست به این معنی. این بود. کلیر؟ علامت جمع این جدا چیز است، عملیه را اجرا میکنه. این علامت جمع. څنګه دك مثلا كيباتو دور كيباتو ورك مثلا بالبيع وصورك دور كيباتو ورك یو بل عملیه اجرا کی مشکل نشته. صحیح ده؟ تراش په دغه کې بیا ورته لیکه چې د ټوټل اف یا د څورته چې your net salary net salary مساوی با چی باشه؟ concatenate بایزو قوسه بگیرین، جمع کنین like 50,000 plus 4,000. بازم یک عملیه را اجرا میکنن. درست است؟ حالا ما چی کردیم؟ the system dot println پیام نشته کردیم the string، بازو کانکتینیت کردیم، امرای عملیه اجرا میشه، جواب تا نشان میده، باز کانکتینیت کردیم، امرای یک دیگه string، همون string که خلاص شد باز کانکتینیت کردیم، امرای دیگه عملیه، در آخرم قوس بسته و در آخرم سمیکالن. در قوس باید بگیرین شما عملیه. اگر نمیگیرین باز با این معنی او تو فکر میکنه این به معنی کانکتینیشن است، این به معنی کانکتینیشن است. صحیح است؟ این در یک لاین چرا که در یک پرنت الن است، در یک سیستم دات پرنت الن است. درست؟ آل بین رن فایل
رن فایل برش میگم در یک لاین آمد. صحیح است؟ در سی پلاس پلاس شما نشته میتونستین به این شکل \n خب نشته کنین رن فایل کنین در دو لاین میاد، مشکل نیست. نیو لاین به معنی نیو لاین است، درست؟ نیو لاین امی یک سیستم داد پرنت الین چی کرد برای ما و دو بخش تقسیم کرد، دو لاین تقسیم کرد. استاذ تدوى لاين كوبيا برتا بالا دلول خلاص څنګه مثلا باللاين كي تدول لكم دواء مقابل ديالنا تورتوكو او د څه ده اول خدا یو پیغام چې ده دا په یو لاین کې باید راغلی وای کنه، خو موږ بیا هم مات کړل ته بیک سلیش ان هم صحیح ده. او کته د سینه غواړي بیا څه وکړه ختم کړه غزینه دا کاوس بند کړه ته سیمی کولن انټرنیټ دا راشي چې ورته ولیکل چې system dot out dot print ln صحیح ډبل کوټیشن کې ونیسا او دلته راشي په دغه ځکه خلاص شو. استاذ بكزي اخذت بالدقيقه اول يسكن استلو مثلا سي بلس بلس كده دي اول كده غور كان مثلا يوزر نيم سبيس بريد اشياء دي ده اول تدو شروكو في سر خارج شروكو ام داسې چې ما شروع کوز ګوره اول به ته پروجیکټ جوړ کې پروجیکټ دې جوړ کا پروجیکټ جوړول سره سم هر څه خپل کیږي، نور ته ټینشن مه کوئ. صحیح ده؟ هر څه مین فنکشن خپل جوړیږي، هر څه خپل لیکي، ته صرف په دې کوډ باندې فوکس وکړه. صحیح شو؟ هلته موږ لیکو یوزنګ نیم سپیس اس ټي ډي نه، دلته ته خپل سیستم نه اشاره کوي آوټپوټ ته او انپوټ ته. سیستم ډاټ ان سیستم ډاټ آوټ ډایرکټ را اخلي. دا پرنټل فنکشن کال کیږي دا چیرته ده؟ دا کوم ځای کې ده؟ دا په جاوا کې پروت دی. ها جاوا کې پروت دی او په کوم کلاس کې ده؟ په سیستم کې. موږ د آوټ لارې نه آبجیکټ دی د سیستم کلاس د دې لارې نه مو پرنټ الن را کالم ک او ډایرکټ هم دا پیغام ورته ورکړ. سی پلس پلس سره ډېر مو کیسه کوله هغه سخت و، هغه کې به دا څه خپل لیکل دلته خپل اسانه در څه جوړ دي تیار. استاد پابلیک استاتیک باید دائما دا یو استاد یا بدلی دسه ده ښه دا اول خپل راځي ته دې باره کې ټینشن مه کوئ، دا پرېږدئ فعلا. دا مونږ وایو دا مونږ وایو اوس دلته که دې ضرورت یې نه وای که نه دا ما بیخي لیکه نه فلحال ځکه اول پروګرام دی نو زه مجبور یم اوس دا درته ولیکم، خو ډېر تشریح چې زه درم کوم فعلا تاسو نه پوهېږئ. استاتیک جدا بحث است، ما را باز میخوانیم با آرامی با آهسته آهسته را میفهمیم بخیر. صحیح است؟ خودتان فانکشن ها را میسازین، خودتان کلاس ها را میسازین، حال از شروع میشه بخیر. درست است؟ صرف هدف نمی پروگرام و باید شما که فهمیده باشین اینو قدر بفهمین که چطور ما میتونیم یک پیام پرینت کنیم، چطور داخل از او یک پیام را یک عملیه کانکتینیت کنیم و سیستم دات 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 پرینت الین چی کار میکنه، آوتپوت برای ما میته خلاص. این همی چیز مهم است. درست؟ ما کدام پروگرام نه ساختیم که شما تشویش کنین که ما نفهمیدیم چطور جواب میده. نه این سیستم دات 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 پرینت الین شاید شما در روز چند دفعه را استفاده کنین. صحیح است؟ گود. مشکل خو نیست. دی زیاد تشویش نداشته باشین. اگر باز شما میتونید بفهمین پبلیک به چی معنا بود؟ پبلیک پروتکتد پرایویت همون چیز هستن پبلیک است. شما میتونید این مین فنکشن پبلیک است، میتونید را در هر جا اکسس کنید. خلاص. استاتیک به چی معنا؟ بدون ساختن آبجکت کلاس هاسپیتال ما مین فنکشن استفاده میکنیم. خلاص. صحیح است؟ واید به چی معنا؟ مین فنکشن برای ما چرا برگشت نمیده. خلاص. مین خودش فنکشن است که اکزیکیوشن اجرا میکنه. و این استرینگ آرگز چی است؟ اینم شما بعدا میفهمین که چطور ما قیمتا را میدیم و دی ذخیره میشه. فعلا دو تشویش نداشته باشید. صحیح است؟ در جاوا ما کلاس می داشته باشیم، داخل کلاس ما مین فنکشن داریم، بدون کلاس کار شده نمیتونه. کلیر؟ داخل از ما پیام ها را داریم که برای آوتپوت استفاده میشه. برای آوتپوت چی استفاده میشه؟ کلاس سیستم دات آوت دات پرنت الین میتود است داخل کلاس سیستم از طریق آوت ما را کال کردیم، اکسس کردیم، دسترسی پیدا کردیم، این پیام امرای این عملیه برای ما اجرا میکنه. کلیر؟ خب کلیر؟ مشکل خو نیست دی. حالا میم طرف
data types and variables. اگر یادتان باشه این همیا رو ما مثال کرده بودیم نه؟ مثال داده بودیم همی بود؟ آخری تاپیک ما همی بود نه؟ ببینید در جاوا شما دیتا تایپ ها دارین. هدف دیتا تایپ چی است خواه؟ هدف دیتا تایپ اینمی است که شما با کامپیوتر اینپوت میتین، درست؟ با کامپیوتر چی میتین؟ اینپوت. like 50 minus 5 اینمی خودش اینپوت شد. این معلومات که شما ذخیره میکنین باید داخل وریبل ذخیره شود. چی ذخیره شود؟ وریبل. یک و وریبل باید چی داشته باشه؟ دیتا تایپ باید داشته باشه. دیتا تایپ. دیتا تایپ به این معنی که در این وریبل یک وریبل ما کدام نوع معلومات و چند بایت معلومات ما میتونیم در یک وریبل ذخیره کنیم. صحیح است؟ این چی هستن؟ ما برای ما چی میگیم؟ دیتا تایپ میگیم. هدف دیتا تایپ چی هستن؟ که برای یک وریبل نوع معلومات و ظرفیت معلومات رو مشخص میکنه. کلیر؟ وریبل ها بسیار مهم هستند نه؟ So what is variable? وریبل چیست؟ What is variable? آفرین. قیمت خدا خو استفاده شو. استعمال ازش شد نه که چرا استفاده میکنیم. آفرین. Variable is the name of memory location. در ریم یک موقعیت است، یک حافظه به چی معنی ریم؟ داخل ریم ما یک جای رزرو میکنیم، مشخص میکنیم، میگیریم تا که او ما قیمت ذخیره کنیم. Variable is the name of memory location. یا برش میگه که variable is a container. چی است؟ Variable is a container. container به خود نگاه میکنه، ځان سره ساتون که وړي څه شی او قیمت وړي. یا identifier مشخص کون کی identifier جای مشخص میکنه، داخل از اون قیمت ذخیره میکنه. این تعریف وریبل است. و دیگه وریبل به خاطر چی استفاده میشه؟ is used to store value in the memory. در حافظه ما چی میکنیم؟ قیمت ها را ذخیره میکنیم از طریق وریبل ها. یعنی وریبل خود نام موقعیت حافظه است در این. درست؟ باز ما چی میگیم؟ یا برش میگه که وریبل که است. خب زیاد تعریف داره، خب استفاده هم زیاد داره. به خاطر ازیست وریبل که معلومات ذخیره کنه در حافظه. That's it. صحیح شد؟ What is variable? وریبل صدا در قیمت ها رو داخل ذخیره میشه. نه خب استفاده ازش شد. خود وریبل چیست؟ Data types and You are so busy, so you cannot take anything from me. So be careful. Variable is the name of memory location, or identifier or container. And variable is used to store value. یک خود تعریف variable است و یک هم استفاده چیز است. variable است. صحیح شد؟ یک نفر بایدان میگه شما داریم چرا جای گرفتین به نام A یا B یا C یا پرسنتیج چرا میگیرین یک جای؟ چرا که داخل از یک قیمت باید ذخیره کنین شما. بدون وریبل نمیتونین که در حافظه یک چیز ذخیره کنین شما. وریبل بسیار مهم است. آلی وریبل که مهم است، وریبل خو یک کلمه است، یک نام است نه؟ وریبل متحول متغیر یک نام داشته باشه. شاید به نام ایج باشه. آلی در ایج که شما قیمت اساین میکنین، ذخیره میکنین، باید چی داشته باشه؟ دیتا تایپ باید داشته باشه. یعنی به این معنی که در وریبل که شما قیمت ذخیره میکنین کدام نوع معلومات هستند؟ اعداد هستند، باز اعداد هم بدون اشاری است، اشاره دار قیمت است، یا نام است، حروف است، تعداد حروف است، یک حرف است، چی است؟ باید مشخص شود. به این معنی دیتا تایپ مشخص کننده نوع معلومات و ظرفیت معلومات در یک وریبل است، برای یک وریبل است. int age، حالا هر کس میفهمه که یک عددی باشه که چی باشه؟ باید انتیجر باشه، یعنی بدون اشاری یک عدد باشه. ما در درس قبلی هم ما بحث کردیم انتیجرها کدام نوع قیمت هستند؟ هول نمبر به چی معنی؟ عدد بدون اشاری. که در کدام دیتا تایپ هستند؟ بایت است، شارت، خود انت و لانگ. تا در چهارشان ما میتونیم که عدد بدون اشاری را ذخیره کنیم. این دیتا تایپ ها هستند. خب وریبل که دیتا تایپ نداره اون معنا نداره وریبل، اون نمیتونه قیمت ذخیره کنه. اگر ما دیتا تایپ نداشته باشیم در یک وریبل و قیمت برش میتم، هیچ کس نمیفهمه به چی معنا 25 ایج است. خب ایج کی گفته که تو یک عدد بدون اشاره ذخیره میتونی و چند بایت میتونی؟ این دیتا تایپ برای مشخص میکنه. یک
یا برش میگه data type که استا data type is used to specify مشخص میکنه specify type یا kind of data and size of variable or data or value. کدام نوع دیتا تایپ چی مشخص میکنه به وریبل یا هدف دیتا تایپ چی است؟ یک هدفش نمی است که مشخص کننده چی است؟ نوع معلومات است و بعد از اون سایز معلومات است، حجم معلومات. صحیح است؟ و دیگه چی میگه برش؟ ایتون گفته میشه که دیتا تایپ که است، دیتا تایپ بخاطر چی استفاده میشه؟ is used to declare variable. ببینید مشخص کننده وریبل است. اگر دیتا تایپ نباشه به این معنی که شما هیچ مشخص نکردین وریبل، ناموجود است، جای نگرفتین در این، مشخص نکردین، شما معرفی نکردین وریبل، یعنی به این معنی شما در حافظه جای نگرفتین تا که 225 ذخیره شد. هدف دیتا تایپ فهمیدین شما؟ باید وریبل دیتا تایپ داشته باشه، باید د وریبل که د سره کم معلومات ذخیره کوي دا ته دیتا تایپ وای او څومره معلومات ذخیره کوي دم دا دیتا تایپ وای. حالا ببینید ما پریمیتیو دیتا تایپس داریم. پریمیتیو دیتا تایپ ها کدام ها هستند که خودشان چی هستند؟ دیتا تایپ های حقیقی هستند، از دیگر دیتا تایپ ها نساخته شده، خودشان مکمل 100% پیور دیتا تایپ هستند. پریمیتیو به ایمان اول میم طرف اینتیجر ما بایت داریم. بایت از نام معلوم است که چند بایت جای میگیره؟ 1 بایت. و یک بایت چند بود؟ 8 بیتس. 8 بیتس بود. بیتس چی هستند؟ 0 1 0 0 1 1 1 چند شدن؟ 0 0 8. صحیح است؟ چرا که کامپیوتر که معلومات ما را ذخیره میکنه، ما خبرش میگم دیتا تایپ ما د بایت ذخیره میکنه. کامپیوتر به چی تغییر میده؟ اورا د بیتس تغییر میده، د هش بیتس اورا تغییر میده. بیت یا 0 است یا 1 است. درست شد؟ یعنی 8 بیتس میگیره در یک بایت. و یک بایت کم از کم چند حروف هستند؟ یک حرف است. یک بایت. خب ما نمیتونیم که در بایت آل ای را ذخیره کنیم، برای از استفاده نمیشه. خب هدفش جدا بوده میتونه، لیکن برای از اون است که شما یک حرف ذخیره کنید. این اینتیجر که متعال ذخیره میکنه. درست است؟ آل بایت که یک بایت است، 8 بیت است، ما از کجا تا با کجا رنج از او را داریم. رنج داریم، یعنی به این معنی از کدام عدد تا با کدام عدد ما میتونیم که دی ذخیره کنیم. 20000 میتونیم دی ذخیره کنیم، 2000 میتونیم، 1000 میتونیم، 500 میتونیم، این تمام چیزا. رنج از او را باید ما پیدا کنیم. رنج از یک شروع تا با کجا، یا دی منفی میایه نمیایه، عدد منفی را ذخیره کرده میتونه نمیتونه. صحیح است؟ بایت کس یک بایت است و بدون اشاری عدد ذخیره میکنه، از کجا تا با کجا این را ما باید پیدا کنیم. درست است؟ ای از منفی 128 الى مثبت 127 عدد میتونی شما دی ذخیره کنید. از منفی 128 تا مثبت 127 عدد ذخیره میتونی شما. صحیح است؟ بین اینجا ما یک مثال کار میکنم. باید با طور مثال ایج عمر است. شاید خب عمرم 127 از بالا میره؟ میره نمیره؟ شاید بره نه؟ خب خیر است. بازم یک عدد بسیار کوچک اگر خواسته باشین ذخیره کنین در جاوا، شما باید از کدام دیتا تایپ کار بگیرین؟ از بایت. و کدام نوع عدد؟ بدون اشاری. درست است؟ ما برش میگم بایت، like byte age یا ID، یا برش میگم مارکس، کامپیوتر مارکس، C یعنی کامپیوتر کام اندرسکور مارکس. خب آسان تر میسازیم میرا کام مارکس یا کامپیوتر مارکس. مساوی با چند؟ اگر ما ایرا میتونم که 100 میتونه ذخیره کنه؟ میتونه. باید ما گفتیم که از چند تا با چند؟ از منفی 128 تا با مثبت 128 میتونی شما. ایرا بیان سیستم دات آوت دات پرینتلن میکنم. درست است؟ خب یک مثالم کار میکنم اون تو پیش میرم. درست است؟ مشکل خانه است نه برایتان. یک پیام نشته میکنم، کانکریت میکنم. درست است؟ اورش میگم که کامپیوتر مارکس مساوی با پلس علامت جمع و خود کام مارکس. حل شد مشکل. ببینید ما یک وریبل دیکلیر کردیم به نام کام مارکس.
دو یک عدد بدون اشاره ذخیره کردیم. چرا که بایت است و بایت اینتیجر قیمت ها را ذخیره میکنه، بدون اشاری عدد ذخیره میکنه و بایت که یک بایت است میتونه که 100 از منفی 128 الی مثبت 127 عدد ذخیره کنه. اگر شما یک عدد اضافه میکنین 128 مثبت میکنین ایرر میده. چی میگه؟ ها ایرر رو بخوانید اینجا. بهتون میگه incompatible type، این سازگار نیست بین این قیمت برای نمی ویریبل. possible loosey conversion from int to byte، میگه شاید یک کمی معلومات از دست بتن شما دای اگر اینمو تو یک عدد ذخیره کنین شما. اگر رنگ کنیم بس چی میشه؟ صحیح است. خب اول خب برای ما چی داده؟ ایرر داده نه در اینجا. باز بهتون چی میگه؟ exception in thread main java.lang runtime exception چی میگه؟ uncompilable source code، کمپایل نمیشه. خب ایرر که آمد واسه کمپایل نمیشه، نه کمپایل که نمیشه جواب برای ما داده نمیشه. باید ایره چی کنیم؟ یا منفی بگیریم یا هم مثبت 127 آخری عدد است. بیان رن کنیم، رن فایل system.println از طریق اینمی میتود و اینمی کلاس ما چی کردیم؟ اینمی را امرای اینمی پیام ما اینمی قیمت ویریبل ما پرینت کردیم در اینمی اینجا. کامپیوتر مارکس مساوی با 127. بایت که سیستم اطلاعات ورته ګوره به داسې معنا لري چې ته ویریبل لري نه قیمت لري نه مخکې د پرنټ کړی اوس ګوره ایرر درکوي. اول به موږ ویریبل ولرو چې قیمت ولري، قیمت بیا موږ پرنټ کړو کنه داسې. اوس ګوره څه وایي ښه I cannot find symbol variable com marks local class hospital او په کلاس هاسپټل کې دغه ویریبل ما ونه پیژنده. صحیح یا نه شناخت چرا نمیشناسم؟ ما میگیم خب موجود است. خب اول که پرینت شد باز پسان شما دکلیر و اینیشیالایز کردیم. این باید اول دکلیر و اینیشیالایز شود. بازو قیمتی که ذخیره شده بازو باز در مرحله دوم برای ما ایرا پرینت کنه. کلیر؟ خب امی مثال بود که ما انجام دادیم در بایت. خب بایت چند بایت در تایپ یک بایت است ها، یک بایت است 8 بیتس میشن و رنج از او منفی 128 الی 120 مثبت 127. خب یاد داشته باشین آلی برتن یک چیز میگم در فکرتان باشه خواه و این هستن که مال سی پلس پلس یک چیز داشتیم به نام signed و unsigned. یادتان است؟ signed unsigned و چی معنی signed unsigned؟ unsigned بالکل او چرا خوانده دیتابیس هم دو ما unsigned داریم. خب کسی که سی پلس پلس هم خوانده میفهمه ایره، درست است؟ سایند چی بود؟ شما ویدیو را ببینید خواه ما را بحث کردیم. سایند به این معنی سایند که یک دیتا تایپ در کدام حالت قرار داره؟ در سایند حالت قرار داره. سایند حالت به چی معنی؟ منفی مثبت اعداد ذخیره میتونه. حالی که خود بایت به شکل نرمال در کدام حالت است؟ در سایند است. میتونه که عدد منفی هم برش بتن، عدد مثبت هم برش بتن. یک می باشه انسایند. انسایند به این معنی که صرف عدد مثبت ذخیره کنه. به این معنی 128 جمع 127 چند میشه؟ مثبت چند میشه؟ اگر دو رو جمع کنیم این میاره رو جمع کنیم چند میشه؟ 255. صحیح است؟ یعنی انساین اگر می بود به این معنی اگر ما انساین نوشته میکردیم پیش از بایت به این معنی میتونه صرف عدد مثبت او هم تا 255 ذخیره میتونه. خب جاوا اینمی را برتان اجازه نمیده، انسایند سپورت نمیکنه، میگه دمی حالت بس است خلاص. یک حالت داره که سایند است، انسایند نیست. درست شد؟ انسایند نیست. بیند نمیجا برتان مثال کار میکنه. آل ده حالت چیست بایت؟ سایند است نه؟ چرا که ما میتونیم در این عدد منفی مثبت هر دو را ذخیره کنیم. باز چی میگه؟ اگر در سایند است چی نیاز است که شما نشته میکنیم؟ و در حالت سایند است دیگه. انسایند خود سپورت نمیکنه. جواب ده پس سایند که انسایند بخی لري نه نو لیکلو ته څه ضرورت ده. لیکن در سی پلس پلس شما میتونید در حالت سایند می باشه شما میتونید اون را در انسایند تغییر بدین. در ویدیو ببینید ما براتون گفتیم سایند منفی و سایند حالت داره چې منفی مثبت دواړه ذخیره کولی شي. وګوره منفی ورکا صحیح ده او که انسایند بیا به سر مثبت ورکه منفی نشي ورکولای. هغه د منفی عدد به د مثبت سره یو ځای شي جمع بشي رینج به غټ شي. خب there is no unsigned in Java. Java does not support
unsigned. It supports just one condition and that is signed. That's it. Signed means negative and positive numbers. صحیح شو؟ تاسو خود د unsigned tension نه خلاصي. صحیح شو؟ خب باز میایم شارت را دیسکس میکنیم. شارت یعنی می د بایت که مثال شد این هم آسان است. شارت چند بایت است؟ 2 bytes. 2 bytes is equal to 16 bits. بس باز هم صفر یک صفر یک اینم است. درست؟ رنج از چطور پیدا کنیم؟ آسان است. رنج از چطور بیاین یک فرمول است. از این طریق ما میتونیم کی را پیدا کنیم. درست است؟ بیاین د کلکولیتر. خب اول تعداد بیت پیدا کنیم. چند بیت هستند د شارت؟ 16 بیتس. درست است؟ صحیح است. خب 2 به توان 16 ها اینم اینجا میایم کلیر 2 به توان اینمی x and y over y 2 به توان 16 مساوی به 65536. شارت د سی پلس پلس هم بود. این چیز نو نیست. شارت د سی پلس پلس هم بود. خب این هم اعداد بدون اشاره ذخیره میکنه. خب در اینجا چه میگه؟ از کجا تا با کجا؟ 65536. خب از یک منفی میکنین. خب یک بیت رزرو میکنه کامپیوتر به خود. یک عدد اخیری کم میگیرین. منفی یک میکنین. خب این کدام حالت است؟ سایند و یا انسایند؟ نه انسایند. صحیح است؟ این انسایند است. صرف مثبت عدد است. این را تقسیم 2 میکنین تاکه نصف در منفی میره نصف بره مثبت. صحیح است؟ تقسیم 2 میکنین. تقسیم کمان نو کنه ما بل شوال ها 35 divided by how many 2's is equal to اینمی شد منفی 32768 اشاری را راوند اپ میکنین اضافه میکنین. صحیح است؟ به این معنا از منفی کجا؟ از منفی 32768 الی مثبت کجا؟ از مثبت 32767 تقسیم 2 میکنه اینمی میاد. این در حالت سایند است. ها این در حالت انسایند بود. انسایند ما تقسیم 2 کردیم اینمی آمد. منفی 32768 الی مثبت 32767 این سایند است. سایند در حالت سایند است. ببینیم ما میم داریم اینجا. خب شارت در کدام استفاده کنیم؟ ببین 32000 چی بوده میتونه؟ آیدی نمبر سیریال نمبر بوده میتونه. شما ببین داریم اینجا برش میگم که شارت صحیح است. شارت لک ایج هم بوده میتونه. خب نمبر زیاد چیزا میتونه. هاوس نمبر بوده میتونه. صحیح است. کارت نمبر میتونه. نمبر پلیت که میگه او عدد ذخیره کرده میتونه. خب زیاد نمیتونه. خاص 32000 چند هستن. اگر شارت بگیریم ما برش میگم بطور مثال like age صحیح است. یا برش میگم like نمبر یک نام ویریبل است. مساوی با منفی 32700 چند بود؟ 68 اشاریه ایتو بود. خواه 67 اشاریه 5 بود. خب ما اشاری راوند اپ میکنم 68 میگیرم سمیکالن. بیندنم اینجا برش میگم که نمبر. خب یک پیام ضرور نیست. خب بازم یک باشه خوب است بخاطر کانکتینیشن. برش میگم که نمبر صحیح است. رن فایل اینم جواب براتون داده شد. اگر مثبت است باز اینم اینجا 67 است. رن فایل درست است. عدد مثبت هم براتون ذخیره کرد براتون نشان داده شد. بازم د سایند حالت است. انسایند نیست. باز پیش میریم. کدام یه تایپ داریم؟ با نام انتیجر خو میشناسین. تقریبا هر کسی که یک زبان خوانده باشه انتیجر هم میشناسه بلد است. باو چند بایت است؟ 4 بایتس is equal to 32 bits. صحیح. رنج از اون معلوم کنین آسان است. 2 به توان چند؟ 2 به توان 32. صحیح است. 4 است. نه 4 بایت است. 4 بایت 32 بیتس داریم. درست. 2 به توان 32 اینمی انسایند است. ها مثبت است. 2 بیس است که صفریه بود. صحیح است. از این ما منفی 1 میکنم. درست است.
منفی یک اینمی تقسیم چند خب داخل میتونید منفی کنید مشکل نیست صحیح است تقسیم 2 مساوی با اینمی ساین حالت است منفی 2 1 4 اینو تو بخوانید نگاه عدد بزرگ است نه کپی میکنی میرا رنج از منفی اینمی جمعی را راوند اپ میکنم 8 میگیرم صحیح است و تا با کجا تا با مثبت اینمی عدد اینمی منفی شد در حالت ساین است عدد منفی و مثبت درست است باز آخری ماده به نام لانگ سی پلس پلس 4 بایتس بود در اینجا 8 بایت است 8 bytes is equal to 8 into 8 64 bits و رنج از اونم پیدا کرده میتونه دو بتوانه 64 منفی 1 تقسیم 2 ساین 1 ساین معلوم میشه کلیر لانگ دو وقت استفاده میشه بسیار یک عدد بزرگ باشه ما میتونم میگم نمیفهم اما چی میگه 100 ثانیه رو پیدا کو بعد چند سال چند دقیقه میشه چند ثانیه میشه یک عدد بزرگ میانه در لانگ استفاده کرده میتونی شما یک عدد بزرگ ذخیره میتونی شما درست است یعنی بودن لانگ خب لانگ که استن ایده یک مثال کار میکنم باز خلاص میم در نمینجا برش میگم که خود لانگ clear like seconds in 100 years wow یک عدد بزرگ ذخیره میکنم خب اشتباه چند منت می سکندز میشه نه بسیار یک چیز است hours in 100 years 100 سال چند ساعت داریم نه نمو تو پیدا کنیم در 10 سال چند ساعت داریم عدد بزرگ پیدا میتونین ذخیره کنین خلاص بازو hours in 100 years that's it run file clear ای بود لانگ 8 بایت است بازم بهتون میگم دیتا تایپ هدف دیتا تایپ چی است برای وریبل دیکلیر میکنم و برای وریبل دو چیزا رو مشخص میکنم size of data and kind of data clear a type of data that is it's enough for today